ماسک همبسته و به پاخواستگان در داخل کشور فریادگر آزادی خواهی و حق طلبی آنها در این سوی مرزها باشیم. همانطور که اطلاع داریم روز گذشته در دو نوبت در شهر پاریس، یک بار روی پونف در مرکز شهر و نیز تجمع دومی در میدان جنب سفارت جمهوری اسلامی در پاریس در همراهی با مردم و بازماندگان قربانیان اخیر در ایران انجام گرفت. گزارش کاملتر فردا شنبه شب در برنامه زیر آسمان پاریس. در خبرهای مربوط به ایران، زلزله در 50 کیلومتری بوشهر که خوشبختانه هیچ نوع آسیب و خطری متوجه مرکز اتمی بوشهر انجام نگرفت. جمله‌ای را که می‌بینید آقای ولایتی ادا کرده و گفته ما حاضریم چنانچه سوریه بخواهد به اخراج نیروهای امریکا از سوریه کمک کنیم. این خبر را نشریه روسی منتشر کرده و اگر می‌خواهید لبخند سربازان امریکایی را بهتر و بیشتر ببینید می‌شود نوشته را از روی عکس حذف کرد. اما بسیار جدی‌تر خبر هولناک این که بیش از 900 نفر امدادگر از سال 2011 در سوریه جان باختند. این روزنامه لوموند است که از قول یک مهاجر سوریه‌ای می‌نویسد آیا ما حیوانات وحشی هستیم که اینگونه با ما رفتار می‌شود؟ با هجوم ارتش دولتی سوریه بیش از 130 هزار نفر همین هفته اخیر محل سکونتشان را ترک کردند. آقای ترامپ به مسکو، دمشق و تهران گفت از کشتار مردم بی‌دفاع سوریه بپرهیزید و بس کنید. و اما با این همه خبرهای تأسف‌آور کمی شادتر، در حالی که خانم ترامپ و همسرش تبریک کریسمس و سال نو را از تلویزیون ابراز می‌داشتند، تلویزیون کانادا فیلم مشهور و کمدی مادر باز هم هواپیما را از دست دادم پخش کرد، ولی صحنه حضور آقای ترامپ را در این فیلم سینمایی حذف و اعتراض مردم کانادا را برانگیخت. خبر دیگر از کریسمس، رفتن خانم رجوی به آلبانی و حضورش در کلیسا و همانطور که می‌بینید حتی برای نمونه یک نفر جز خانم رجوی روسری و حجاب مذهبی ندارد. فاصله عیسی و محمد چه سیاسی باشد چه مذهبی چنین است. در خبرهای دیگر هشدار خانم ماریل دبوس از طریق خبرگزاری فرانسه، روزنامه لوموند و رادیوی فرانس انفو. خانم فریبا عادل‌خواه دست به اعتصاب خشک و کامل یعنی عدم خوراک و نوشابه زده است و اتهام خانم عادل‌خواه که هرگز علنی نشده مهمتر این است که دولت و آقای جواد ظریف که ادعای وزیر خارجه بودن حکومت را دارد جمله روشن در این باره اجازه نداشته بگوید. عصر امروز ساعت 4:20 به وقت پاریس، ارولد ایمن، روزنامه نگار برجسته فرانسوی که هر از گاهی هم میهمان سفیر جمهوری اسلامی در پاریس می شود، مطالب کاملی در این باره ایراد داشت. در شهر ژنو، عده‌ای هوادار حقوق بشر از زندانی بودن جولیان اسانژ در زندان دست به تظاهرات اعتراضی زدند. هفته پیش یک قاضی اسپانیایی در زندانی در انگلستان با آقای اسانژ خالق ویکیلیکس ملاقات داشته است. همانطور که حد زده می شد دخالت نظامی ترکیه در لیبی شکل جدی تری می گیرد. به سخنان آقای اردوغان که با کلمه انشالله شروع می شود توجه کنید. انشالله مجلس اچلر اچلماز ایلک ایش اسکر گندرمه تذکرسینی مجلسیمزه سوناجاز. و بالاخره برای جلب اعانه برای یک برنامه تلویزیونی راه رفتن روی سیم در ارتفاع 150 متر و به طول بیش از 500 متر. از جمله برج ساختمان نفتی توتال که در سمت راست عکس زیر پای اوست. ما برای پرسیدن نام گلی ناشناس چه سفرها کرده ای چه سفرها کرده